نزدیک به 25 سال است که دیوارهای اردوگاه اشرف حصاری است که ساکنان خود را دور از همه جای دنیا در خود جای داده است. آنها حتی اجازه ملاقات با بستگان نزدیک خود را هم ندارند. پشت این دیوارها چه می‌گذرد؟ در خاک کشور عراق منطقه کوچکی است که تمام ساکنان آن ایرانی هستند. در سال 1365 صدام حسین این منطقه بیابانی را برای ساماندهی عملیات تروریستی علیه مردم ایران در اختیار آنان گذاشت. آنجا در ابتدا یک پایگاه نظامی ساده به نظر می رسید، اما وقایع اتفاق افتاده در آنجا آنقدر عجیب است که این مرد 30 سال از عمر حرفه‌ای خود را به پژوهش درباره این گروه گذرانده است. Il y a un problème. Et ce problème, eh bien, on a essayé, moi j'ai essayé d'aller le plus loin possible, et puis de le décortiquer exactement comme un chirurgien qui ouvre le ventre d'un patient, puis qui dit voilà, il y a ça, il y a ça, il y a... آنتوان گسلر عکاس و روزنامه نگار است و در حال حاضر برای روزنامه دیلی لو نوولیست در سوئیس کار می کند. او تاکنون 3 کتاب درباره سازمان مجاهدین خلق نوشته است. 30 سال پیش وقتی او برای مصاحبه با یکی از اعضای این گروه آماده می شد، هرگز گمان نمی کرد قسمت مهمی از آینده حرفه‌ای خود را به مبارزه با منطق این گروه خواهد گذراند. Moi, en l'occurrence, je les ai rencontrés la première fois à travers Qassem Rajavi. Parce que Qassem Rajavi était ambassadeur aux Nations Unies, à Genève. Et moi, je travaillais pour la Suisse. Et j'ai eu beaucoup de peine à comprendre la logique de ce groupe. Et aujourd'hui, ça fait quand même bientôt passé 20 ans, presque 30 ans, j'arrive toujours pas à comprendre la logique de ce groupe. 30 سال پیش در بحبوحه انقلاب و با ورود امام خمینی به ایران اعتراضهای مردم شکل جدی تری به خود گرفت. اما در این بین گروهی بودند که با شتاب بسیار مشغول جمع آوری اسلحه بودند. آنها چه کسانی بودند؟ در سال 1388 مؤسسه تحقیقاتی غیر انتفاعی رند در آمریکا گزارش جامعی درباره این گروه منتشر می‌کند و با مرور تاریخچه کشتارها و اقدامات تروریستی و شیوه‌های گوناگون فریب و دروغ در این سازمان آنها را گروهی تروریست با گرایش فرقه‌ای معرفی می‌کند که بیش از 70% افراد خود را با فریب جذب کرده و خلاف میلشان در اردوگاه‌های نظامی نگاه داشته است. سازمان مجاهدین در سال 1344 اعلام موجودیت کرده. آنها گروهی از دانشجویان انقلابی بودند که ترکیبی از ایدئولوژی اسلامی و مارکسیستی را برای خود برگزیده بودند. پیش از انقلاب اسلامی ایران تمام اعضای رهبری و کادر مرکزی آن به خاطر اقدامات مسلحانه و عملیات خشونت آمیز اعدام می شوند، به جز 1 نفر که با لو دادن اعضای رهبری سازمان هم از مرگ نجات می یابد و هم میدان را از وجود رقیبان خالی می کند. حکم اعدام مسعود رجوی با وساطت مستقیم رئیس وقت سواک ارتش بودنصیری تخفیف می یابد. با وقوع انقلاب اسلامی و آزادی زندانیان سیاسی، رجوی نیز آزاد می شود و به سرعت به سازماندهی نیروهای پراکنده می پردازد. در آغاز آنها خود را همسو با نیروهای انقلابی نشان می دهند. اما پس از انتخاب ابوالحسن بنی صدر به عنوان رئیس جمهور و ایجاد شکاف بین نیروهای انقلابی و گروه‌های چپ و سکولار، وضعیت سیاسی کشور بحرانی می شود. در این بین صدام هم فرصت را مناسب دیده و به ایران حمله نظامی می کند و آغازگر جنگی 8 ساله می شود. با شروع جنگ تحمیلی
تمام نیروهای کشور برای مقابله با دشمن بسیج می شوند. اما مسعود رجوی همچنان برای دستیابی به قدرت تلاش می کند. نهایتاً آنها خود را از جمهوری اسلامی جدا کرده و در خرداد 1360 اعلام مبارزه مسلحانه علیه ایران می کنند. از آن زمان سازمان با ترور و بمبگذاری‌های بسیاری باعث کشته شدن بیش از 12,000 نفر از مردم ایران شده است که 73% آنها مردم عادی بودند. Qu'elle ne touche que des institutions ou des instances, mais pas des civils. On ne peut pas poser une bombe comme ça à la gare et puis il y a 30 morts. On ne peut pas envoyer une femme avec des cartouches de dynamite comme il se passe en Irak maintenant, qui explose au milieu de la foule. Ça, c'est pas la guerre, ça c'est du terrorisme. Donc déjà un point, moi j'ai trouvé que le MKO était beaucoup plus proche du groupe terroriste que du mouvement de libération nationale. پس از عزل ابوالحسن بنی صدر از ریاست جمهوری، مسعود رجوی به همراه او به فرانسه فرار می کند و در آنجا با کمک‌های مالی صدام و عربستان سعودی به سازماندهی هواداران خود و انجام عملیات‌های تروریستی علیه ایران می‌پردازد. در سال 1364 و با فشار دولت فرانسه آنها به عراق نقل مکان می‌کنند و از هواداران خود نیز می‌خواهند برای آموزش و هماهنگی به آنها در عراق ملحق شوند. در خرداد 1364 مسعود رجوی با مریم قجر از دانلو همسر جانشین خود ازدواج کرد و آن را آغاز انقلاب ایدئولوژیک خواند. 2 روز پیش از آن مریم به درخواست مسعود رجوی از همسر خود مهدی ابریشمچی جدا شده بود. اگرچه در روز جشن مهدی ابریشمچی بسیار خوشحال می‌نمود، اما همه می‌دانستند این کار با موازین شرعی و قواعد متعارف مغایرت دارد. آنها این عمل را نوعی فداکاری مسعود و مریم برای سازمان عنوان کردند. اما این تازه آغاز ماجرا بود. در سال 1367 و پس از برقراری آتش بس بین ایران و عراق، رجوی نیروهای خود را جمع کرد تا بر اساس تحلیلی غلط ایران را فتح کند. شکست کامل و حدود 2500 کشته و مجروح تنها دستاورد رجوی از آن عملیات بود. جو سنگین شکست آنها را رو به انحلال می برد. آنجا بود که رجوی دست به کار شد و مرحله جدیدی از انقلاب ایدئولوژیک خود را به اجرا گذاشت. Ce que je disais tout à l'heure, c'est que, en fait, en ce qui concerne les moudjahidines, on peut parler de culte. C'est pas une religion. Le culte, c'est une pratique spécifique qui est développée par un individu qui fait une interprétation de la religion. Ce qu'on peut appeler une secte. La secte, il y a encore des éléments de plus. Donc c'est une secte à base de culte. On rend le culte au leader et non plus à Dieu, puisque la religion, elle, est un passage entre l'individu et Dieu. Là, c'est le leader. Le leader est le représentant de Dieu, et c'est le leader qu'on adore ou qu'on vénère. Et puis ce leader ordonne de couper tout ce qui n'est pas dans le culte rendu. Tout ce qui est un obstacle au culte. Souvent, les gens ne comprennent pas les problèmes. Ils ne savent pas ce qui se passe. Ils disposent de peu d'informations. Moi, ce qui me fait peur, c'est quand je vois qu'ils prennent des décisions en ayant aussi peu d'informations. در 27 خرداد 1382 مریم رجوی به جرم پولشویی و سوء استفاده از پول‌هایی که به اسم خیریه جمع‌آوری شده توسط پلیس فرانسه دستگیر می‌شود. سازمان برای مقابله با این بحران و تحت فشار گذاردن دولت فرانسه به اعضای خود دستور می‌دهد در شهرهای مختلف جهان اقدام به خودسوزی کنند. 10 مورد خودسوزی نمایشی انجام شد که متاسفانه 2 نفر آنها جان خود را از دست دادند. اگرچه تبلیغات آنها سعی در نشان دادن این خودسوزی ها به صورت داوطلبانه داشت، اما در حال حاضر با انتشار اسنادی
برخی از اعضای رده بالای این گروه به اتهام سازمان دهنده و هماهنگ کننده این خودسوزی‌ها تحت تعقیب و یا بازداشت پلیس فرانسه هستند. خبری که ساکنان کمپ اشرف هرگز از آن مطلع نخواهند شد. Et ce livre, c'était l'autopsie d'une dérive. Alors quand on ouvre, moi je suis un clinicien, je suis un peu comme un chirurgien. Hein, j'ouvre et puis je regarde, mais alors là, c'est terrible ce qu'on trouve. Parce que c'est le culte du leader, c'est la rupture des liens familiaux, c'est les divorces obligatoires, c'est une manipulation des gens qui n'ont plus le droit de se trouver dans une société normale. در سال 1384 سازمان دیدبان حقوق بشر در گزارش تحقیقی مفصلی با عنوان خروج ممنوع روش‌هایی را بیان می‌کند که سازمان مجاهدین خلق برای جلوگیری از خروج اعضایش از اردوگاه اشرف به کار بسته است. تهدید، حبس‌های انفرادی طولانی و شکنجه‌های منجر به قتل روش‌هایی است که سازمان دیدبان حقوق بشر در این گزارش از آنها ذکر می‌کند.